اونایی که در وسط میدان هستن متوجه میشن که یک جریانی، افرادی، ملتی، گروه بزرگی از آدم ها در دنیا، به خصوص در ایران که برای اونها خیلی مهمه، اونها حامی هستن، نمیتونن به شکل فیزیکی در کنارشون باشن، اما به شکل روانی و معنوی خودشون رو در کنار اونها احساس میکنن. این یکی از مؤلفه های تاب‌آوری برای اونهاست. ولی اگر این القا بشه که خب اینم داره اتفاق میفته، حالا دنیا داره مسیر خودشو میره، روزی مثلا 200 هم در اینجا دارن به شهادت میرسن، اگه یه همچین فهمی اتفاق بیفته، این فهم برای تاب‌آوری مقاومت و به خصوص کسانی که در میدان هستن خطرناک خواهد. از ما با تعمیق باور و به لحاظ روانشناختی از طریق رسانه و القای احساس حمایت‌های اجتماعی باز هم از طریق رسانه‌ای می توانیم به اونها به عبارت این پیام رو بدیم که ما در کنار شما هستیم. آدم‌ها وقتی احساس کنن که دیگران اگر به شکل فیزیکی در کنارشون نیستن ولی در بیرون از خانه و منطقه به فکر ما هستن و دارن کوشش‌هایی میکنن، شک نکنید که آدم‌ها آرام میگیرن، آدم‌ها انگیزه پیدا میکنن و حس میکنن که دیگران به اونها توجه دارن. این دو تا نکته است که من فکر میکنم میتوان در موردش کاری انجام داد. یه جوری احساس حمایت اجتماعی به بچه‌های غزه، به خصوص به بچه‌های غزه، کسایی که به شهادت رسیدن، که خب به فوز رسیدن، اما اونایی که بچه‌هایی که هستن هر روز دارن این رو تحمل میکنن، بمباران تحمل میکنن. حالا امروز در جنوب لبنان و لبنان خیلی وسیع‌تره، فردا دوباره این سگ‌هار به سمت دوباره غزه خواهد رفت. ما هستیم که حمایت اجتماعی رو فریاد بکنیم از اینها و هم حمایت ارزشی خودمون رو هم تعمیق بکنیم، یک از طریق رسانه به خود کسانی که در میدان هستن و دو از طریق نامه‌نگاری و حتی رسانه به مجامعی که خب به ظاهر برای اینجور کارها تأسیس شدن ولی عملاً کاری نمی‌کنن. دلیلش همینه که اینا در اختیار استکبار جهانی هستن. این که دیگه واضحه و جالبه که بخش‌های خود غرب هم، بخش‌های از خود غرب هم در مورد این نهادها این رو خواهند گفت. به عنوان مثال خب تحت فشار گذاشتن سازمان جهانی بهداشت، APA، یونسکو، یونیسف. من خودم با یونیسف تماسی داشتم که خب یونیسف مسئولیتش چیه در اینجا؟ مثلا بچه‌ها نقاشیشون خوب باشه، بچه‌ها نمیدونم، خب این که دیگه خیلی خودتونم میدونید. و اونا جالبه که اگر بهشون گفته نشه حس میکنن که آدم‌ها متوجه نیستن. ما باید یه جوری برخورد کنیم که یونیسف متوجه بشه که آقا ما متوجهیم که تو داری چی کار میکنی، ما متوجهیم که تو اندکی به کودکان فکر نمیکنی، بلکه صرفا یه شعاری گرفتی و ماهیانه و سالیانه هم از کشورها داره پول دریافت میکنی. و اون هم همینجور، اون هم در زمانی که تیغ گلوی کودکان جهان رو به خصوص در بخش فلسطین میبره، اینا باز دارن در مورد گل رز دارن صحبت میکنن، دندونای بچه مثلا باید چجور بشه. اینم درسته، این رو مردم بلا شما یک حرکت دیگه ای بکنید. من فکر می‌کنم دو تا کنشگری رسانه‌ای رو و به عبارتی اگر جامعه روانشناسی، کنشگران روانشناسی، جامعه نگر البته انجام بدن، مسئله حمایت‌های ما از اونها میتواند به سهمی، به بخشی از تاب‌آوری اونها، به بخشی از اونها کمک بکنه.